شاگرد دل من شو. اگر خواهی که برایت دری اسرار بگشایم، اگر خواهی که برایت دری اسرار بگشایم، اگر فرماندی خواهی در این آفاق لاهوتی، و فرمانم کمر بربند و بشنو آنچه فرمایم، و فرمانم کمر بربند و بشنو آنچه فرمایم. اگر خواهی که روی من ببینی چشم سر بگشا، که چشم سر نبیند جز وجود در فرسایم، که چشم سر نبیند جز وجود در فرسایم. اگر